با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. در این برنامه برای شما در رابطه با یک آسیب دیگه ای از بدن حرف میزنم به اسم آسیب‌های خم کننده ران یا هیپ فلکسورز میگن. خب همجوری که براتون در برنامه مختلف نشون دادم، این مدل رو وقتی نگاه بکنیم، این لگنه، این استخون ایلیومه، یه سری مایچ‌های از اینجا به این سر استخون ران وصل میشن که ران رو در این جهت خم میکنن. در واقع حرکت هایی که زانو رو به بالا خم بکنه توسط این مایچ‌های خم کننده ران انجام میشه. در واقع این حرکتی که ما زانو رو به بالا بیارن، حالا چه با پای خم شده یا با پای صاف، هر دو حالت اینا الان این مایچه اینجا کار میکنن، این مایچه اینجا خم میشن، کنتراکت میشن و این کار رو انجام میدن. حالا این مایچه کمر، نهای ران، خیلی حائز اهمیت هستن، چرا که از یک طرف مفصل ران، مفصل بالانس ساکته، به جهت‌های مختلف حرکت میکنه. همینجوری که در اینجا میبینید، بارها گفتم این به همه جهت‌ها میره، این بال و اینم ساکتشه که میره توش. و از یک طرف چون به ناحیه کمر وصله، یک قسمت خیلی پیچیده این ناحیه کمر و لگن، به همون خاطر آسیب هایی که به هر کدوم از این بافت‌ها وارد بشه میتونه یه سری بافت‌های دیگه رو هم اگه مدیریت نکنیم دچار آسیب بکنه. و یکی از مشکلاتی که برای این ناحیه هیپ فلکسورها یا خم کننده ران به وجود میاد، آسیب‌هایی که به خود این مایچه ها وارد میشه و یا تاندونی که به این، ببینید این لسر تروکانتر میگن که این قسمتیه که این مایچه های خم کننده ران به اینجا وصل میشن. این گریتر تروکانتر داریم، اینجا هم لسر تروکانتر، و تاندون از اینجا که میاد به اینجا وصل میشه میتونه آسیب ببینه یا خود مایچه میتونه آسیب ببینه، استرین میگن، و یا با خاطر یک سری مشکلات دیگه اینها دچار آسیب بشن. بر فرض کوتاهی این مایچه ها میتونه یکی از دلایل آسیب هیپ فلکسورها یا خم کننده های ران بشه. و اگه بخوایم به پاپولیشن یا جمعیت نگاه بکنیم، معمولا در بین ورزشکارا این آسیب خیلی شایع است، از فوتبال گرفته تا بسکتبال و والیبال و همه ورزش های پرشی، نمیدونم شمشیر بازی، ورزش های مارشال آرت یا رزمی، تقریبا در همه این ورزش ها این آسیب شایع است و میتونه، چون در قسمت مهمی از بدن قرار داره، خیلی مشکلات ثانویه با وجود بیاره اگه به موقع مدیریت نشه. خب اگه بخوایم از نظر آناتومی به این قسمت نگاه بکنیم، ما چند تا مایچه مهم داریم که هیپ فلکسورن، البته 5 تا هستن، منتها 2 تاشون اصلی هم و 3 تاشون مایچه های در واقع ثانویه میتونیم بگیم. مایچه های اصلی هیپ فلکسور به اسم ایلیوسواس هست، یکی ایلیاکوس هست که از اینجا این داخل لگن شروع میشه و میاد به همون برآمدگی تروکانتر لسر که اینجا بود، دقیقاً اینجوری به این ناحیه وصل میشه که اینجا میبینید. یکی دیگه مایچه خیلی مهمیه به اسم سواس ماسل که از این قسمت، در واقع ببینید این ستون فقرات نگاه بکنیم، این L5 L4 L3 L2 L1 و اینم T12. از این قسمت T12 شروع میشه ستون فقرات، ببینید به این اسپاینال پروسس اینجا وصل میشه. در واقع اینجوری میاد، اگه بخوام خوبش نشون بدم، در واقع اینجوری میاد و دقیقاً اینم به همون قسمت تروکانتر لسر به اون برآمدگی وصل میشه. پس این اینجوری میاد، اینم از اینجا میاد و 2 تاشون به این قسمت وصل میشن. یک مایچه دیگه داریم به اسم
ارزم به حضورتون رکتوس فموریس که از اینجای ران میاد. خب این مایچه ران 3 تا قسمت داره، وستوس لاترالیس، وستوس میدیالیس و رکتوس فموریس که اینجا میاد و میاد از اینجا و به این قسمت اینجا وصل میشه و این مایچه همونجوری که در عکس هم اینجا داره میبینید 2 تا مفصل رو کاور میکنه و حرکت میده بهش. یکی با منقبض کردنش زانو را صاف میکنه، پس وقتی منقبض بشه چون به زیر زانو وصل میشه زانو را صاف میکنه. وقتی که پا صاف باشه، ببخشید، وقتی که ران رو خم میکنیم با پای صاف، این زاویه این رکتوس فموریس هم بیشتر کار میکنه، ولی وقتی زانو خم باشه بیشتر هیپ فلکسوره این بالا کار میکنن. یک مایچه دیگه به اسم سارتوریوس هست که از اینجا میاد و از اینجا در واقع میاد میره به داخل زانو وصل میشه. یکم تنسور فاسیال لاته که از این بغل میاد، باز اونم یکم کمک میکنه. یک مایچه کوچیک دیگه هست به اسم پکتینوس که اینم از اینجا میاد و به اینجا وصل میشه. این 5 تا مایچه، پس یکی ایلیاکوس، یکی سواس، یکی رکتوس فموریس، یکی سارتوریوس، یکی تنسور فاسیال لاته و یکی هم پکتینوس در واقع باعث خم شدن این مفصل ران به بالا میشن. خب همجوری که اشاره کردم، پس در 2 حالت میتونن این مایچه ها کار بکنن. یکی با زانوی خم این رانو میتونیم خم بکنیم و یکی هم با پای صاف. برفرض یکی اینجوری شوت میزنه به توپ، اون موقع هم رکتوس فموریس اکتیوه و هم خود اون خم کننده های ران که اشاره کردم از اینجا میاد و میره به ستون فقرات خم وصل میشه. برفرض شما روی زمین خوابیدین، پاتون رو میارین بالا، حس میکنید که ستون فقراتتون هم اکتیو میشه، در اون قسمت این مایچه هم فعال میشن. خب همینجوری که اشاره کردم، اگه این مایچه برفرض کوتاه باشن، هیپ فلکسورا، یه سیستمی تو بدن داریم گفتم سینرژیک مکانیزم، یعنی آگونیست آنتاگونیست، اینا میشن آگونیست و وقتی این کوتاه باشه در واقع چه کار میکنه؟ اگه دوستانی که برنامه ها را دنبال میکنن، ما یه برنامه داشتیم در رابطه با قوس زیاد پایین کمر. وقتی که این مایچه کوتاه بشه آنتریور پلویک تیلت ایجاد میکنه که در فوتبالیستا با وجود میاد. در واقع این باید اینجوری باشه، اینو اینجوری میکنه و از این ور قوس کمر رو زیاد میکنه و وقتی که این کوتاه باشه یا آسیب دیده باشه که معمولا باز یه حالت اینجوری آدم خودشو نگه میداره، باعث ضعف گلوتیوس ماکسیموس و میدیوس و پیرفورمیس میشه که ماشه باسن هستن. پس در واقع اینا به هم ربط دارن. کوتاهی این حتی میتونه به دیسکای بدن کمر هم آسیب برسانه یا آسیب به این مایچه. به هر حال با توجه به این مقدمه نشون داده میشه که این مایچه ها چقدر حائز اهمیت هستند، نه تنها برای انجام فعالیت روزانه، مخصوصا برای ورزش و فعالیت ورزشی و از همه مهمتر برای پیشگیری از آسیب هایی به ناحیه کمر و غیره که خیلی حائز اهمیت هست. خب مقالات خیلی زیادی هست در این مورد که من به خاطر ضیق وقت به اونها نمیپردازم. یه نکته دیگه ای که خیلی حائز اهمیت هست، همین جای قسمت مفصل استخوان ران یه چیزی داریم به اسم بورسا که خود این بورسا باز میتونه التهاب پیدا بکنه و آسیب ببینه تو بعضی از ورزشکارا. یکی از دلایل دیگه ای که این آسیب به وجود میتونه بیاد به خاطر نشستن زیاده که متاسفانه اکثر کارها آفیسی و دفتری در حالت نشستن و وقت نشستیم این ران اینجوری به 90 درجه خم شده. خب این بدن ما ساخته شده برای سرپا بودن و صاف بودن. فکرش بکنین 10 ساعت در روز شما این ران تو اینجوری خم کردین، این مایچه دچار کوتاهی میشه، کنتراکچر، که باز مشکلات زیادی ایجاد میکنه. به همون خاطر بهترین توصیه اینه که شما وقتی نشستین هر از گاهی پاشین، سرپا واسین یا تمام تلفناتون در حالت سرپا انجام بدین که دچار این مشکلات نشین. و
اشاره کردم که در ورزش‌های مثل شوت زدن با پا و اینجور چیزا هم خیلی بیشتر به خاطر اووریوز یا استفاده بیش از حد میتونه به وجود بیاد که هر کدومشون معمولا بین 5 تا 10 هفته زمان میبره این آسیب رو خوب بکنید. معمولا برای این آسیب شما نه به دارویی نیاز دارین نه به روش جراحی و غیره، مگه اینکه گریدهای مختلف داره. خب برای هر آسیبی گرید 1 2 3 برای این آسیب هم شامل حالش میشه. اگه گرید 3 باشه که کاملا پارگی ایجاد شده باشه اون موقع جراحی میکنن، ولی در سایر گریدها 1 و 2 معمولا با کنسرواتیو منیجمنت یا همین روشی که الان براتون توضیح میدم به طور خوبی درمان میشه. حالا این مسئله درمانش چجوریه؟ در اون هفته اول اگه آسیب پیدا کرد میتونید یه چند روزی استراحت بکنید. بعد اگه تورم و التهاب اینا داشت، ورم کرده بود یا بورسا التهاب کرده باشه، میتونید یه کم یخ بذارین 1 2 دفعه در روز و بعد 4 5 روز استراحت و این مراقبت های اولیه یه سری تکنیک های ماساژ و غیره خیلی مؤثره و بعد از اون دیگه اون دوره ریهبه که با یه سری تمرینات خیلی ملایم و خوب که به طور مداوم قوی تر میشن و فشار و لودینگ زیادی به بافت وارد میکنیم و یه سری کششی ها میتونید اینو در طی چند هفته به طور کامل خوب کنید. خب در اینجا بریم با همدیگه این تکنیک ها و تمرین ها رو انجام بدیم و حتما برنامه رو برای دوستان و آشنای خودتون هم بفرستید. به سایت های مختلف ها میتونید عضو بشید، از یوتیوب روز کلینیک که اینجا میبینید لینکشو تا اینستاگرام روز کلینیک و تلگرام ما خیلی اعضای زیادی داره که بتونید به همه این تمرینات و سایر آرشیو دسترسی داشته باشید. خب برای مدیریت آسیب خم کننده های ران که من هم اصطلاح انگلیسیش راحت‌تر هیپ فلکسورز، یکی از تکنیکایی که در اون چند روز اول میتونید انجام بدیم بعد 4 5 روز که استراحت که اشاره کردم فریکشنه که یه سری تکنیکای دستی، البته اینو بهتر پیش همکاران برید براتون انجام میدن. برفر دست روی تاندون میذاری و از قسمت لاترال میدیال اینجوری روی تاندون حرکت میکنی که اینجا دستم نشون میدم میتونید ببینید و در همین قسمت همینجوری اینو یه 5 دقیقه هفته 2 3 دفعه انجام میدین که خیلی مؤثره برای کاهش درد و التهاب و غیره. یا از یه فوم رول میتونید استفاده بکنید. مونیکا اینو نشون بده لطفاً. روی فوم رول روی شکم میخوابید و میتونید راحت همینجوری خیلی یواش برید بالا و پایین slowly little bit. در اون قسمت میتونید نگه دارید یه 5 دقیقه یا slightly turn to one side now مونیکا 1 ذره اینجوری هم میتونید انجام بدین که خیلی مؤثره برای اون قسمت. در برنامه مختلف گفتم که تمام برنامه‌های روز کلینیک فرقی که با تمرین ها و کلیپ ها و ویدیوهای دیگه دارن اینه که من همیشه اون 4 تا فاکتوری که باید مدیریت بکنیم و تو تمرینامون مد نظر گرفتم. یکی موبیلیتی یعنی دامنه حرکتی کامل، یکی فلکسیبیلیتی خاصیت ارتجاعی و طول و تون بافت رو همیشه در تمرینامون در نظر گرفتم، یکی قدرت و پاور یا استرنگت بافت و یکی هم ثبات بافت. اینه فرق تمرین روز کلینیک و این برنامه. معمولا اکثر کلیپ ها و ویدیوهای آنلاین دیگر نگاه بکنی 1 2 تا از اینا را شامل میشه، ولی برنامه روز کلینیک خوشبختانه چون این علمه و منم روی علم کار میکنم تمام این 4 تا فاکتور رو همیشه تو همه پکیج های درمانی براتون نشون دادم. خب برای تمرین اول خیلی راحت پاتو میاری میبری جلو. در همین حالت این باعث میشه الان این تاندون و این مایچای هیپ فلکسورها کار بکنن بدون هیچ نیروی زیادی. یکی بعدی در این حالت این پا رو میاریم بالا، اینو میزنیم به دستتون. You can alternate do one by one. معمولا تمرین‌ها رو میتونید برای پای سالم هم انجام بدین، خیلی مفید خواهد بود. هر کدوم از اینا رو 30 دفعه میتونید انجام بدین، هیچ نیروی خاصی به بدن وارد نمیشه. یکی بعدی مونیکا میاری بالا و میچرخونی
این تمرین خیلی خوبی برای دامنه حرکتی. Now you can put down and lift up again. Don't go full range of motion. این در اولش نمیخواد خیلی زیاد دامنه حرکتی زیاد باشه، کم کم میچرخونید و هی بیشتر میکنید و برعکسش the other way. حالا دیگه فارسی متوجه میشی مونیکا. عالی. خب پس با این 4 تا تمرین ما الان اون بافتا و مایچه ها و تاندونا همه را آماده کردیم برای نیروی بیشتر. یکی از تمرینایی که در اون 2-3 هفته اول میتونید خیلی بهره خوبی ازش ببرید، باز این بالانس بورده که خیلی تمرین خوبیه. روی پای آسیب دیده وای میستین. الان این بافتا همه کار میکنن. از همه مهمتر به خاطر اون خاصیت پروپریوسپشن و اون حس عمقیه که باز تأثیرات بسزایی داره. از یه طرف حرکت تو بافت نیست، ولی از یه طرف دیگه برای بالانس و وایستادن رو اون تمام بافت‌ها فعال میشن تا شما رو در اون حالت نگه دارن. به همون خاطر نیروی خیلی خوبی هم به اون هیپ فلکسورا وارد میشه که مزایای خیلی خوبی داره. خب اینا از این تمرین‌ها میتونین هفته 2-3 دفعه انجام بدین بدون هیچ مشکلی. یکی از تمرین‌های خیلی خوب دیگه که میتونید انجام بدین روی جیمباله، روی توپ بشه مونیکا. این توپا همه جا معمولا هست، خیلی مزایای خوبی داره. اون یک تمرین خیلی خوبیه. الان این بافت رو کش میاره و یک نکته هم که باز توجه بکنیم، مایچه های خود شکمه که چون یه جورایی اوورلپ میکنن همدیگه رو، میتونید اونم استرچ بیارین. از اون طرف خود مایچه هیپ فلکسور هم که کش میاد خیلی عالیه. میتونید یه 10 ثانیه 20 ثانیه 2-3 دفعه این حالت رو تکرار بکنید. تمرین دیگه که خیلی خوبه نوروماسکولار ترینینگه که ببینید دوستان برای تمام آسیب ها هم بهتره همیشه حس عمقی توجه بشه و همین تقویت سیستم عصبی بدن که همه اینا رو من براتون نشون میدم. روی توپ میشینید، دستا رو میارین بالا، اون پایی که آسیب دیده رو میارین بالا، نگه میدارین 30 ثانیه یا 1 دقیقه. الان اون رکتوس فموریس که گفتیم آیزومتریک کار میکنه. آیزومتریک هم تاثیرات خیلی خوبی داره و همچنین خود هیپ فلکسورا الان کنتراکت شدن و از همه مهمتر چون این تمرین تمام قسمت‌های بدن رو انگیج میکنه. الان دیگه خسته شده مونیکا، به سادگیش نگاه نکنید، اینا خیلی مهمن. ریلکس the hand as well. چون همه بدن اینوالو شده باعث میشه که یه بار دیگه این پا را نشون بده، سیستم عصبی بدن تقویت بشه که خیلی مؤثره. پس 2 تا 30 ثانیه انجام میدین هفته 3 دفعه و میرسونین تا 1 دقیقه حتی. خیلی تمرین عالیه. Thank you. یکی از تمرینای دیگه که خیلی خوبه برای اون 2-3 هفته اول، در همین حالت پاتو بیار 90 درجه، دستون میذارین اینجا، بهش مقاومت میدین. در واقع پا رو الان به بالا هل میدین و با دستون مقاومت میدین بهش. الان این هیپ فلکسورا کار میکنن و تأثیرات خیلی عالی دارن. از اینجا به بعد دیگه همونجوری که اشاره کردیم، پس هم مایچه رکتوس فموریس و هم خود هیپ فلکسورا تقویت میشن. حالا این تمرین‌ها و تکنیک‌ها تا اینجا را اون 2 هفته 3 هفته اول انجام میدین. از الان به بعد دیگه میریم تمرین‌های تقویتی با لودینگ بیشتر رو انجام میدیم. در این حالت پاتو میاری بالا و میبری پایین. این الان باعث میشه هم مایچه رکتوس فموریس کار بکنه و هم خود سواس و ایلیوسواس کار میکنه که خیلی مزایای خوبی داره. اگه در اون اول درد داشتین پاتون رو خم میکنید، در این حالت فقط انجام میدین. پس ببینید برای همه مراحل شما تمرین دارید که اینو میتونید انجام بدین. خیلی تمرین خوبیه. خیلی خوب. بعدن که تقویت شد یک کش میزنین دور پاتون، بعد اون پا رو میارین بالا، نگه میدارین 30 ثانیه، نگه میدارین و 10 دفعه تکرار میکنید. یا یکی بعدی میارین بالا، یواش برمیگردین پایین،
که اکسنتریک فیز انجام بدیم. پس میاری بالا و 1 2 3 4 5 6 حتی بدون کش این پا رو میاریم بالا و حالا در برگشت 1 2 3 4 5 6 یه بار دیگه انجام بده. بیار بالا 1 2 slowly 3 4 5. ببینید دوستان هم کانسنتریک انجام دادیم، هم آیزومتریک، هم اکسنتریک. اینه که شما با اینجور تمرینات میتونید نتیجه خیلی خوبی رو بگیرید. بعدن که قوی تر شدید اسکوات رو انجام میدین. اسکوات رو نشون بده مونیکا. این هم برای مایچه های جلوی پا اون رکتوس فموریس خوبه، هم برای مایچه های باسن خوبه، یک فانکشنال اگزرسایزه، و هم برای مایچه هیپ فلکسور خوبه و خیلی مزایا داره. همینجوری در کنار این الان در این مرحله میتونید اگه کسی بر فرض فوتبال بازی میکنه یا میدوه میتونه کم کم وارد دو بشه، یا در این مرحله یک سری بر فرضی که میخواد به تمرین رزمی برگرده یا حتی برای فوتبالیستا گفتیم وقتی که اینو تنها خم بکنید، وقتی که این زانو رو خم شده شما رو بیاریم بالا هیپ فلکسورا کار میکنه، ولی وقتی با زانوی صاف باشه رکتوس فموریس هم کار میکنه. خب کیک بزن مونیکا به این. آفرین محکم. harder. don't bend the knee. you can go back and yes. آفرین. خب اینجا هم اون رکتوس فموریس کار میکنه و هم هیپ فلکسورا و نیرو رو شما نمیخواد خیلی محکم بزنید در اول، اینجوری به بافت وارد میکنید. هفته 2 دفعه اینو انجام میدین. آفرین. خیلی تمرین خوبیه، میتونید برای رکتوس فموریس انجام بدین و تمرینات در رابطه با ورزش تخصصی خودتون رو بیشتر میکنید. برفرض لگ ریز رو انجام دادیم دیگه میتونید یه وزنه 1 کیلویی 2 کیلویی بزنید بهش بیارید انجام بدید. در آخر کار هم مثل همیشه یه سری کششی ها انجام میدیم. در این حالت وایستا. آفرین. حالا به جلو خم میشی و یکم بدن تو به عقب میبری. ببینید الان اینجا کش میاد. این کش میاد که خیلی کششی خیلی خوبیه. 30 ثانیه 20 ثانیه نگه میدارین و 3 دفعه تکرار میکنین. این پا را میگیریم و تا دستتون میگیریم به یک جایی. این باعث میشه که هم این رکتوس فموریس کش بیاد و یکم هم سر و سینه رو به عقب بدین. اینم یه مقدار کشش حس میکنین که خیلی مؤثره. زانوتون میزن روی زمین و به جلو خم میشید. برای کسایی که آسیبی ندارن بعد از ورزش و اینا میخوان کشش خیلی خوبی به این هیپ فلکسورا بدن، این یکی رو انجام میدیم. دستاتون رو روی زمین میذارید، پاتون رو میاریم بالا و اینجا میذارید، باسنتون رو میدیم پایین که این دیگه برای آسیب موقعی که کاملا خوب شده آخراشه و افراد سالم که میخوان اینو کش بیارن خیلی کشش خوبیه. هم برای مایچه شین هم خوب کشیده میشه و هم هیپ فلکسور. پس ببینید دوستان، از تمرینات خیلی ساده شروع کردیم. همیشه 4 تا نرمشی انجام میدین، بعد کم کم تقویت میکنید. نیرو به اون باف باید به اندازه‌ای وارد بشه که بتونه خودشو بهبودی بده. تا برنامه بعد و هفته بعد، شب و روز خوش. خدا نگهدار.